بسم الله الرحمن الرحیم. به لکچر 12 مضمون ویژوال پروگرامینگ توتان خوش آمدید. به ادامه لکچر 11 میخوایم که کارهایی که در لکچر 11 مانده بودن او را کمپلیت کنیم در این لکچر و همچنان دیتا را که از دیتابیس گرفته بودیم در گرید ویو ایمیج نگرفته بودیم او را هم اد بکنیم. So let's get to the project. و پراجکت خود اگر بریم، ما در کلاس پیش کاری که کرده بودیم می بودن که ایمیج در پیکچر باکس آورده بودیم توسط براوز بتن، بعد ایمیج به دو شکل در دیتابیس ذخیره کرده بودیم و دوم کار کرده بودیم که این دیتا گرید ویو از دیتابیس فیل کرده بودیم، یعنی که اگر من را رن کنم، استارت کنم و بیایم در همین پراجکت خود در این فارم بالای شو ریکاردز کلیک میکنم، این کل ریکارد ها از دیتابیس گت میشن و این طریقه دومی بود که ما این کالوم ها و رو ها را کستومایز کرده بودیم و کستومایز لی را اد کرده بودیم. خب ادامه میدیم. قسم گفته بودیم ما میتونیم کودی که در زیری بٹن کردیم، شوال بٹن، let me go there، show all records. اینجا گفته بودیم که میتونیم که بار بار که ما سلکت کویری را نوشته میکنیم، چرا بار بار به اصطلاح کانکشن آبجکت جور بکنیم و کانکشن ریترن بکنیم و اسکیول کماند جور بکنیم و دیتا ادپتر جور بکنیم و دیتا تیبل فیل کنیم. یعنی که اگر فرضاً ما دیگه سلکت کویری رن میکنم، سرچینگ میکنم یا چیز دیگه، ما بازم نیاز بر زمین کلی کارا دارم. So what I can do is که قسمی که پیشتر کرده بودیم، ما یک کامن کلاس رو جور کردیم به نام my controls. اینجا در داخل کلاس میتونم یک متد داشته باشم، برای این متد ما کویری روان کنم و این کل کارهایی که جمع کردیم که نیاز هستن برای هر سلکت کویری و برای هر کویری که برای ما دیتا از دیتابیس سلکت میکنه یا شون، من یک بار نوشته کنم و بار بار تکرار نشن. So ما اینجا در my controls کلاس آمده، قسمی که پیشتر ما برای انسرت اپدیت دیلیت کویری قسم یک متد جور کرده بودیم، همینجا یک متد دیگه را میسازم. پابلیک و ریترن تایپ از را چی میمانیم؟ دیتا تیبل. چرا؟ چون وقتی که ما یک سلکت کویری رن میکنیم، ما میخوایم که دیتا را بگیریم و وقتی که دیتا را گرفتیم به شکل دیتا تیبلی را ریترن بکنیم. So the return type of this method should be data table و نام برای این متد میدیم. خب فرضاً اگر برای ما non RS queries نام داده بودیم، this is RS queries for mostly the result set queries و یک string query برای ما روان میکنیم. درست است؟ اینجا ایرر برای ما میده به خاطر که ما ریترن تایپش دیتا تیبل گرفتیم مگر تا هنوز کدام دیتا تیبل ریترن نکردیم. So what I'll do، ما یک try catch بلاک میگیرم و از اینجا هر ایرری که آمد او را نشان میدیم. درست است؟ اینجا یک فاینلی بلاک هم اضافه میکنیم. خب چیزی که اولا ما نیاز داریم و چی است؟ یک کانکشن است. So first of all I'll get connection from the same class. از امی کلاس ما توسط make con method connection را get کرده میتونم. So I'll create SQL connection فرضاً con is equal to this reference to the object of this class dot make con. That's it. دمی یک لاین برای ما کانکشن جور میکنه و ریترن میکنه. دوم ما میتونم پیشواری که یک طریقه دوم هم امروز پرکتس میکنیم، مگم برای حالی همین کاری که دیروز کردیم همین را من اینجا تکراری میکنم در همین متد. دوم کاری که میخوایم کنیم این است که یک اسکیول کماند جور کنم. اسکیول command for example cmd is equal to new SQL command و برای SQL command ما هر دو چیزای خود پاس کنیم. قسمی که اینجا کرده بودیم چی را برش پاس میکردیم؟ اول کویری را، بعدن کانکشن. هر کویری که ما روان میکنیم برای این متد او را اول برش پاس میکنیم کویری، دوم کانکشنی که اینجا جور کردیم این را برش پاس میکنیم. دوم کاری که میکردیم چی بود؟ این بود که ما یک SQL دیتا ادپتر را میساختیم. فرضاً دیتا ادپتر is equal to new SQL data adapter و در کنسترکتر از این SQL کماند خود پاس میکردیم cmd. درست است؟ بعداً ما دیتا تیبل را میساختیم. دیتا تیبل دیتا tb is equal to new data table به این شکل و
این دیتا تیبل توسط دیتا ادپتر خود فیل میکنیم. that is data adapter dot fill and then fill me the data tb. درست است. دیتا تیبل ما که فیل شد چی میکنیم که دیتا تیبل ما ریترن میکنیم. به خاطر که جا گفتیم نی ریترن تایپ میتد دیتا تیبل است. ریترن the data tb یعنی که اینجا ما کویری رو روان میکنیم بر از این میتد. این میتد کانکشن را جور میکنه، اسکیول کماند را جور میکنه، اسکیول ادپتر را جور میکنه، کویری را رن میکنه، دیتا تیبل را جور میکنه. او دیتا تیبل توسط در این لاین توسط دیتا ادپتر فیل میکنه. وقتی که ریدی شد آماده شد برای ما دیتا تیبل ریترن میکنه. that's it. خب و اگر فرضاً در اینجا کدام جای مشکل میایه ما میاریم با چی؟ با کچ بلاک. در کچ بلاک برای ما مسیج نشان میده و ما چی را ریترن میکنیم؟ ما یک چیز در هر صورت باید ریترن کنیم. ریترن فرضاً اگر اکسپشن نمیایه و مکملی کد رن میشه و دیتا تیبلی که ساختیم از او دیتا فیل کرده برای ما ریترن میکنه. و اگر هیچ یک اکسپشن از اینجا میایه ما با کچ بلاک میاییم. از کچ بلاک باز چی را ریترن کنیم؟ اینجا ما گفته میتونیم که ریترن نل به اصطلاح. درست است. هیچ چیز برای ما ریترن نکنه. اینجا ما به خاطر پریکاشن یک کار دیگه گرفته میتونیم که این کانکشن که ما جور کردیم first we should test it. قسمی که بالا اینجا کرده بودیم که اگر کانکشن کلوز باشد کانکشن برای ما اوپن کنه. so what I can say if con dot state کانکشن ما مساوی باشه با connection state dot close. باز چی باید کنیم؟ کانکشن خود اوپن کنیم به شکل. بعد از اینکه کانکشن اوپن شد کلی کارا رو برای ما انجام بده و وقتی که کلی کارا انجام میشن و یا اکسپشن میاد در کچ میایم در هر دو صورت ما میخوایم کانکشن خود پس بسته کنیم در فاینالی بلاک میایم و کانکشن گرفته اینجا بسته میکنم. so my کانکشن باید بیرون از ترای بگیرم تا که در فاینالی هم اکسس شود because I cannot access it here. درست است. let me declare it control x control v outside the try block. now let me access the connection dot close به شکل. این یک جنریک متد شد که هر وقت بریزی متد ما کویری روان کرده میتونیم. این متد کانکشن جور میکنه اوپن میکنه و او کویری رن میکنه دیتا تیبل فیل میکنه و برای ما ریترن میکنه. یعنی وقتی که ما یک سلکت کویری داشته باشیم قسمی که اینجا داریم ما بریزی کلی چیزا در اینجا نیاز نداریم که آبجکت جور کنیم، کماند جور کنیم، ادپتر جور کنیم. این کلش ما اینجا دیلیت میکنم. تنها کویری را نیاز داریم. اینجا هم به درد مال نمیخوره. صحیح شد. تنها چی را نیاز داریم؟ کویری را نیاز داریم و کویری را که ساختیم این کویری را بر از اون متد پاس میکنیم. یعنی که اگر ما اینجا یک آبجکتی کلاس رو داشته باشم my controls و بالای او آبجکت می متد رن کرده بتانم that's all what I need. خب این آبجکت ما پیشتر اینجا جور کردیم برای انزرشن. اگر فکرتان باشه اینجا شما ببینید در زیر بटन ما آبجکت از این کلاس رو دارم. ولی ما باز مجبور هستم که در دیگه بटन هم همین آبجکت رو جور کنم چون local to that function می باشه. یعنی وقتی که ما در insert button می آمدم اینجا اگر ما ببینیم we had a connection. اینجا شما ببینید آبجکت ما جور کردیم. درست است. ولی ما باز اگر میایم فرضاً برای متد خود در داخل شوال اینجا ما باز یک آبجکت دیگه را جور کنم. This is not a good practice. ما چی کار میتونیم که یک گلوبال آبجکت را جور میکنیم تا که در داخل هر فانکشن اکسس شود. بار ما آبجکت هم یک کلاس را جور نکنیم. از این خاطر ما این آبجکتی که جور کردیم این را از اینجا میکشم و بیرون از این متد در کلاس لیول میگیرم اینجا یک جای. بعد از کانستراکتور این آبجکت ما دیکلر میکنم. صحیح شد. ولی همین آبجکت در داخل insert بटन هم اکسس میشه. در داخل delete update show بटन هر جایی که ما آبجکت تو کلاس نیاز دارم I can easily access it. ولی فرضاً اینجا میایم در داخل شوال کویری را نوشته کردم آبجکت already global گرفتیم
درست است. دیتا تیبل ساختم، وی جی دیتا تیبل فیل میکنم توسط آبجکت کلاس. آبجکتی که جور کرده بودیم با نام کنترل سابیجه بود دات. متد که حالا جور کردیم با نام rs queries است، result set queries، و این کویری رو برش پاس میکنیم select query. درست است. کارهایی که تا باری ما جمع کردیم و کل کارها را در داخل متد ما در داخل کلاس گرفتیم. کماند جور کردن، ادپتر جور کردن، دیتابیس جور کردن و او فیل کردن، اکسپشن هندلینگ، کل کارها را کردیم. فقط این متد ما باید کال کنیم اینجا و کویری برش پاس کنیم. او کویری رن میکنه و برای ما ریزلت در شکل دیتا تیبل ریترن میکنه. اینجا ما یک دیتا تیبل ساختیم و او دیتا را گت کردیم و دیگه ای کارا که هستن فقط در دیتا گرید ویو توسط یک فور ایچ لوپ از او دیتا تیبل دیتا گرفتن و دیگه روان کردن است که طریقه شما در ویدیو بیشتر ببینیم. این اگه ما را سیو میکنم، استارت میکنم و میایم بالای لود بٹن کلیک میکنم، you will see the exact same result. هیچ فرق نمیاد. درست است. منتها کد ما یک کمی اپتیمایز شد. حالی ما نیاز بر ازی ندارم که بار دیگه اگه ما اکسل کویر رن میکنم و کل کار را انجام بدم، بلکه اینجا در یک جنریک فانکشن جای گرفتیم. خب حالی این کد ما یک کمی مختصر کرده میتونم که اگر فرضاً ما بخوایم که من نمیخوایم که یک اسکیل کماند بگیرم و بعداً اسکیل کماند به اسکیل دیتا ادپتر پاس کنم، ما دایرکتلی کار توسط دیتا ادپتر هم کرده میتونم. یعنی که ما از اینجا این اسکیل کماند دیلیت میکنم تا که دیگه هم کد مختصر بکنیم. ببینید کانکشن رو ساختیم و کانکشن اوپن کردیم. بعد از این اسکیول دیتا ادپتر رو ساختیم، با اسکیول دیتا ادپتر ما میتونم که کانکشن و کویری خود پاس کنم. یعنی که اول ما اینجا کانکشن رو پاس میکنم. خب اول باید کویری پاس کنم، کویری را که در پرامیتر روان کردیم، بعدا کانکشن رو پاس میکنم. این همین کار انجام داده میتونه، یعنی بدون از اینکه ما اسکیول کماند جور کنیم توسط اسکیول ادپتر هم ما اگر کویری و کانکشن رو پاس کنیم میتونیم که دایرکتلی کویری را بالای کانکشن رن کنه و بعدا دیتا تیبل رو ساختیم و این دیتا تیبل توسط دیتا ادپتر فیل کنیم. ببینید را ما استارت میکنم و میایم اد تیچرز، بالای شو آل کلیک میکنم، همون قسم کل دیتا را برای ما نشان میده که کد ما زیاد مختصر شد. درست است. اوکی، سو داتس ایت. امید است که چی شده باشه. شما یک کمی اگر پرکتیس بکنین در اوایل ای کد یک کمی شاید شما را کنفیوز کنه، but trust me if you practice it یک دو بار همه قسم فرم جور کنین پشت ما then you will definitely like it. خب دوم کاری که میخوایم بکنیم چی است؟ وقتی که ما از دیتابیس ای تیبل فیل میکنیم کل ریکاردهای جمعی آین. درست است؟ مگم عکس نمیآید. چطور میتونم که اینجا یک کالم برای عکس هم بگیرم تا که عکس مربوطی هر یک ریکارد اینجا من دیده بتونم. So I'll do that. ما از اینجا آمده در فارم خود میرم و یک کالم دیگر اضافه میکنم. Edit column. At last I want to add a column. نام برش میتونم فرضاً CLM image و اینجا یک header text برش میتونم فرضاً من پک نوشته میکنم. درست است؟ تایپ از را شما چی باید بگیرید؟ تا ما فقط متن و یا نوشته را دی جایا دی سل و یا روی دیتا گرید ویو نشان میدادیم. حالا اگه بخوایم عکس هم میخوایم اینجا نشان بدم، so I'll take that type as data grid view image column. Okay, and then close. Okay, اینجا ببینید یک پکچر ایمیج کالم شد. درست است؟ مگم آلی برای ما اگر ما رن میکنیم then this might not show us anything به خاطر که ما کدام ایمیج اد نکردیم. دی ایمیجش تو اد میکنیم. میره ببینید فرضاً من میایم در edit columns در همی پکچر و بالا در ایمیج ننس یک ایمیج برای ست میکنم. local resource import فرضاً میخوایم که let me just take an image. این ایمیج بیارم برای کلشان. درست است؟ so I'll open and okay. درست است؟ ایمیج میاد و دیگه لیاوتش ایمیج لیاوت شما قسمی که با پیکچر باکس داشتیم اسکرچ، استرچ، زوم، نورمال. اگر ما نورمال میگیریم زیاد کالان میاد. فرضاً ببینید. اوکی. let me start it.
add teachers load data اما کل ریکارد از دیتابیس میان مگم بری جا ایمیج ما فیکس گرفتیم که یک ایمیج برای کلشان تکرار شه و این ایمیج ما اگه ببینین نورمال یعنی که دیفالت سایز ایمیج آمده که یک بخشش معلوم میشه دیگهش معلوم نمیشه. اگه ما بخوایم که کل یک ایجا نشان بتم so what I can do is که ما بیایم در edit columns کالم ایمیج سلکت بکنم و از اینجا در ایمیج لیاوت از بجای نورمال زوم بگیریم اوکی میکنم start میکنیم. Now let me open the form, show all records, you will see that image. درست است برای کل ازیا. ولی ما خیلی قسم نمیخوایم. چیزی که ما میخوایم چی است؟ که هر ریکارد از خود ایمیج داره. یعنی ما که یک ریکارد انسرت میکنم فرضاً خان ولی و یک شماره تلفن یک ایمیل ادرس date mail salary department something like this in browse an image. فرضاً از اینجا ما میخوایم که یک ایمیج like this فشواری بگیرم انسرت میکنم این ریکارد ما با دیتابیس ذخیره میشه و ایمیج کجا میره؟ ایمیج ما در داخل این ایمیجز فولدر آمده آوردیم و نامش هم نامی همی عکس نامی همی نفری که ما انتر کردیم اون میآید. درست است؟ حالا میخوایم که هر ایمیجی که ما داخل کردیم با ریکاردش ایمیج مربوطیش بیا از دیتابیس باز ما ایرا چطور گرفتن میتونیم. خب اگر بیاییم از طریق کد در شو آل بٹنز ما از اینجا چی بکنیم در یک سل تیبل چطور ریکارد اد میکردیم که ما نوشته میکردیم که تیبل نامی دیتا گرید ویو ما دات روز در کدام رو هر روی که این لوپ یک باری اد میکنه نظر به دیتابیس که تعدادش در این نوشته است دات سلز در سل مربوطش آلی ایمیج ما در کدام نمبر سل انداختیم یک از 0 شروع شود 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 یعنی که در 9 نمبر سل نمبر 9 میخوایم که ولیوش ست کنم. از کجا ست میکنیم؟ البته از دیتابیس. ریکاردی که از دیتابیس گرفتیم در آیتم وریبل انداختیم در دیتا روی آیتم سوال رایت آیتم و بعداً نام کالمی که از اون دیتا رو میگیریم پاتش که ما ذخیره کردیم در دیتابیس با نام کالمی image name است img name dot to string به شکل. but this won't work. چرا؟ بخاطر ازی که میره در دبل کد باید بگیرم بخاطر ازی که تایپ ازی سل نوم ما یعنی تایپ ازی کالم ما نورمال تکست تایپ نیست بلکه ایمیج تایپ است و برای ایمیج تایپ ما نمیتونیم که تنها تکست روان کنیم. ما چی باید بکنیم؟ ما باید از دیتابیس همون تکست یا نام ایمیج که است او را بگیریم و او ایمیج در همون فولدر پیدا بکنیم و بعداً او را ست بکنیم برای و کالم خود. با چی شکل که من میگم که ما یک کلاس داریم با نام bitmap which mostly relates to the drawings in images dot from file. از اینجا ما باید پاتی مکمل یک چی را بتم عکس بتم تا که عکس ما اینجا نشان داده بتانم. یعنی که ما باری اول فیکس یک استاتیک میگیرم میگم که اینی عکس کی است برای کل جی بیایه ما پاتی از این فولدر مکمل میگیرم کاپی و اینجا پیست میکنم در داخل ایمیجز فولدر نام از فایل چی است khanwali.jpg فایل رایت khanwali.jpg و چون گپ اسکیپ سیکونس که براتون گفته بودم در شروع از یک @ ساین میمونیم. let me start it add teachers show all records. ببینین برای کل ازیا هم یک آمد. حالا ما میخوایم که امی عکس برای کل ازیا نبیاید بلکه از کجا بگیره از دیتابیس بگیره. باز شما میتونین که اینجا از بجای نامیزی چون پاتمو پات است از بجای نامیزی شما چی را بگیرین ایرا اینجا پس بکنیم
و اینجا ما کانکتینیت بکنیم که نام یکی از دیتابیس میگیریم در کجاست؟ در آیتم، نام کالم ما، قسمی که دیگه ریکارد میگرفتیم یا نام یا فون نمبر، همه قسم نام یک از دیتابیس میگیریم. img name and dot to string با string مبدل میکنیم. درست است؟ این پات چون عکس ما دایی پات است، این پات همه قسم باشه، منتها نام عکس از کجا بیا؟ از دیتابیس بگیره و با string مبدل کنیم تا که نام عکس ما فیکس نگیریم. حالا ما ایره start میکنم. we might see some problems but let's see add teacher and load records. میبینین چی میگه که در بعضی از ریکاردها ما عکس اینسرت نکرده بودیم، خالی است. میگه که وقتی که دی پات میرم بعد از ایمیجز خالی عکس یافته نمیتونیم، بازی خاطر ما سیت هم کرده نمیتونیم. اوکی، یعنی اگر ما بیاریم در دیتابیس این بعضی ریکاردهایی هستن که عکس ندارن، ما پیشتری اینسرت کرده بودیم، نل میآید، عکس که پیدا نمیشه کسی مشکل میده. خب باز ما چی کرده میتونیم؟ ما میگیم با ریکاردهایی که عکس دارن عکس خودشان ست کنه و یک عکس ندارن، ما یک پلاس هولدر هم میمانیم، یک آیکون واری یک چیزی دیگه واری. درست است؟ ما از اینجا باز قسمی کرده میتونیم که اگر همو ولیوی عکس از دیتابیس میبینیم، آیتم img name، یعنی که از دیتابیس ما نام عکس سلکت کنیم، dot to string dot trim یعنی که امتی سپیس پاس میکنیم. اگر مساوی به خالی string بود یعنی که در دیتابیس برای ریکارد مربوطه نام یک وجود نداره. باز باید چی کنیم؟ باز ما میتونم که کنترل X ای را بگویم که چی باید کنیم. اینجا ما یک فیکس عکس میمانیم، فرضاً یک پلیس هولدر که همون چی است؟ بروزوایی که میگم عکس ندارن یک عکس ما کاپی میکنم یا ما یک کاری زودتر میکنم که سنیپینگ تول بگیرم و فرضاً قسم یک عکس میگیریم، این را سیو میکنم در همین فولدر جایی که پراجکت ماست، هر جایی که باشه مهم نیست، منتها ما میخوایم کل عکس ها در همین یک جای باشه. اگر در پراجکتس بریم آنلاین کلاس bin debug images اینجا سیو میکنم با نام capture.png سیو. میخوایم بروزوی که عکس ندارن ای آیکن بیا و بروزوی که عکس دارن عکس خودش بیاره. So if there is no image name in the database چی باید بیاید؟ در اینجا ما با نام capture.png یک فایل دارم، دقیقا نامی همی فایل ای را باید بگیریم و اگر نبودی کیس باز در else part ما میتونیم بگیم یعنی که اگر عکس وجود داشت. درست است؟ باز ما میتونم که ای را کاپی کنم و اینجا بگیرم و اینجا از با جای نامی آیکن ما ویلیو از دیتابیس بگیرم، item img name and then to string. Run this project, load data and you will see this. بریزیا ما در دیتابیس عکس ندارم، مگم پایین اگر ببینیم بریزیا ما عکس دارم، عکس مربوطه شانی جا برای ما نشان میده. This is how we load image into the view data grid view. خب اینجا یک چیزی دیگه، این پات اگر شما ببینین بسیار دور و دراز پات است و این خوب طریقه هم نیست. ببینین از سی درایو با یوزر، باز با داکومنتس، ویژوال استودیو و اگر این اپلیکیشن فرضاً ما با کسی دیگه میتونم، باز ضرور نیست که او این پات داشته باشه. It will create problems. ما چی کار میتونیم؟ چیزی که ما بیشتر کردیم، ما گفته میتونیم که چون یکسا کلشان در داخل دیباگ فولدر هستن which is the application startup path، ما این application startup path نظر به سیستم گرفته میتونیم هر جایی که اینستال شده است. یعنی که از اینجا ما بگویم که میخوایم برای کالم عکس ست کنم bitmap.from file و جایش کجاست؟ از اینجا من نوشته کرده میتونم که application startup path بعداً با این کانکتینیت میکنیم در startup path یعنی که دیباگ فولدر در داخلش
images folder است. So what I'll say is that images و در داخل از او یک فایل است به نام capture.png. این فایل ای با اونایی که عکس در دیتابیس ندارن کالم imgش که مساوی با خالی میشه image name بریزو ما یک کن asset میکنیم و بریزوهایی که دارن سوال copy the same همین را ما کاپی میکنیم و اینجا از باجه مکمل دور و دراز پاس چی میکنیم؟ پیست میکنیم. منتها ای نام فایل که است از دیتابیس میاد. So I'll concatenate the item and then img name dot to string به شکل. ببینید زیاد کود ما پاک شد و مختصر شد. ولی اگر من رن میکنم and load data you will see all these records. فرضاً اگر یک ریکارد نو انسرت میکنم that is احمد شاه یک شماره تلفن ahmad@yahoo.com با می ترتیب some salary department and an image فرضاً this one insert شد. ولی اگر شما شوال ریکارد میزنید اینی ریکارد آمد باکسش. درست است؟ Okay, that's it for today. شما باید پرکتیس بکنین. در کلاس بعدی امیر ادامه میدیم.